سلام بر بینندگان. من میخواهم بروم امروز پیش همون زن و پیش مادر و زینب تا ببرمشون یه جای پیدا کردم براشون. یه جای توی روستا بود، یه روستایی که خونه یا هم دکتر داشته باشه این صورتشو خوب کنه. به نظر خوابه خورده یواشتر صدا کنم. مادر نترس، من محمد هستم. محمد هستم. آره نترس. خب مادر بلند شین تا بریم یه روستایی پیدا کردن، بریم اونجا ببینید طبیب است یا نه. راست میگی؟ آره درست میگم. درست میگم. نه از این نگاه از این نگاه. سرش بودن. محمد دست در نکنه. سرش بودن نکنه. مامانی زینب صابرگی آقا خاک محمد خاک چون که دارم یه جایی خوابا با خودم بیارم. نه هاش امضا خوبه. نه هاش. آره نه هاش. آره یه روستای پیدا کردم، برویم اونجا شاید یکیشو طبیب داشته باشد یا هم نه ترس. با خیال امن بریم بیرون. نه بیرون نیست. نه برو. بیا نترس. نه نترس. از اون طرف اون طرف. آره. نه ترس. نه ترس. نترس مادر بیا. از این طرف. آره. اون محله چون بالاست اصلا تو این زنگ دوا نبودن. آره دست دل بازن. اصلا تو این زنگ دوا نبودن. مادر اگه خسته شدید این بساطو بده به من. نه بدش به من. خسته میشی. سرشون. من خانه ها که برن دست دل بازن. بالا. بیا تا بریم پیش این خاله. نه ترس. سلام خاله خوبی؟ من این خانم رو توی آوارا پیدا کردم. این صورتش سوخت. من نگران شدم آوردم. یه طبیبی نیست اینجا؟ خدا طبیب نیست؟ خب باشه دست من نکنه.
از کدوم طرف بیام؟ آره بیان تا این در برین توی خانه. باشه حتما. بیا برو توی خانه. کدوم؟ توی خانه بیا. یا الله کسی اینجا نیست؟ سلام خاله خوبی؟ من این زن رو توی آوارا پیدا کردم. الان صورتش سوخته، نمیتونه مثلا حرف بزنه زیاد. آره یه طبیبی نمیذاری؟ اون طرف؟ دست نه نکنه. حالا این تا حالا اینجا نیومده میترسه. آره میترسه نمیتونه حرف بزنه. آره خودت طبیب نیستی؟ خب. سلام عمو خوبی؟ طبیب بلد نیستی که این صورت این بنده خدا رو خوب کنه؟ اینو تو آواره پیدا کردم. من از شهر فلان اومدم. اینو تو آواره پیدا کردم، دلم برش سوخت. این صورتش سوخته بود. ممنون. یا الله. سلام خاله خوبی؟ طبیب سراغ نداری برای این خانم و بچهش؟ بچه‌شی؟ این صورتش توی آوار پیدا کردم، دیدم که صورتش سوخته، من دلم براش سوخت، میخواستم کمکش کنم. برای طبیب سراغ نداری؟ والا هم گناه داره اما نه والا خوخ بلند نیستم. دوای صوتت آره. نفهمی بلند ایزانه نبلند چه بسید گناه داره. ممنون. بفرمایید داخل. دست در نکنه. نه والا بلند نیستم گناه داره. این خودش نمیتونه ترسیده، چون که داخل محلشون یه درگیر اتفاق افتاده، خونهشون رو سوختن. گناه داره خدا کمش شو کنه. واقعا من نه آرام هیچ کنه نبلند. ممنون. باش. خواهش میکنم. سلام خاله خوبی؟ میگم دکتر سراغ نداری برای این بنده خدا؟ نه پس خوش صحبت میکنی. این میترسه، داخل محلش اتفاق رخ داده، خونهشون سوختن. الان من که داشتم پیاده روی میگردم، این بنده خدا رو با بچه دیدم. آره. کمک شو کردی. من طبیب نیستم، سر من نیبوی اما متوقع دومینی یه طبیب یا مورد زنده که استش میگی. ممنون. ان شاء الله خواهد کمک. ما در نجات پیدا کردیم. الان میریم پایین. میدومیم پایین. طبقه پایین میدوزنم. سرش من. دست در نکنه خاله. این زاید بنظر اینجاست. ما در خونهشون اینجاست. آره خونهشون اینجاست. سر شما در نکنه. یالله. سلام اما خوبی؟ تو طبیبی؟ بله. من اینجا تو آوار پیدا کردم، دیدم که صورتش سوخته، نگران شدم، گفتم بیارمش یه طبیبی براش پیدا کنم. باشه بگو بیا داخل. بیا داخل. میترسه. نه ترس، بیا داخل. خوبت میکنه طبیبی دیگه. اهل اون که زن کردن. خانم برو اونجا بشید تا باید داره خانم. اونجا بشید. من لباس هم پوشم.
پیشتا تا بگیرم. چند وقت اونجا بودی؟ آقای دکتر هر کاری میتونی براش انجام بده، گناه داری. باشید چشم. دستا بیا. شاید خیلی اومده پایین. ساعت اساس رو بیارم. یکم بیاد جلو. چند روز سوخته بودی؟ یکم بیاد جلو خانم. برو خانم بیاد جلو. نترس نترس نترس. نترس خوب. خیلی درد شدیده. من خیلی عفونت کرده. چند وقت اینجوری بودی؟ این هم بذار بالا، یه ازشم بذار بالا. خیلی عفونت کرده. این هم دختر خودته؟ خیلی عفونت کرده. تا 5 روز طول میشه تا خوب شه. نترس نترس. عفونت کرده. خدا صبر کن. این روزی رو بهش میزنم تا فردا نرم شه. نابود کرده خودشو. در نفتش بیاد. وای صبر. وایسا یه دقیقه. صبر کن بابا. دختری که چه وایسا بیا. گریه نکن مادر، داری داره. صبر کن. خیلی عفونت کردی. آره من دیروز پیدا کردم. دیروز؟ آره. چند وقت اونجا بودی؟ وایس خیلی عفونت کردی. به چه برش بزنم؟ صبر. خب خوب شه. نگاه کن. آره. آقای بله بگو. امپراتور. بله بگو. بذارش امشب اینجا. خب هر خوب شد ببرش. باشه حتما. گناه داره. باشه. خیلی داموشه. عفونت کرده. فایده نداره. آره حق با شماست.
بذارش حالا تا خوب که شد بعد ببرش. صبر. راحت باش. غذاش تو این 2 ماه فقط گندم سوخته بود. الان فیلمیام بخور. گناه داره چیز بده باشه چشم. تا این معده‌اش باز بشه. نگران نباش مادر. خوب میشی، زود خوب میشی. دست در نکنه. سر شما رو نکنه. الو. سلام کلی. یه خانم اینجا خدا. خانم باشین دست برداری که بچه رو اونجا بشور بیا اینجا برو داخل. بیا این مایه دست بچه‌ت دست روش هم بشور. دست در نکنه. تا من یه لباس خوب پیدا میکنم برای بچه‌ت. دست در. ماما طلع دماغي بیا. آقای فیلمبردار حواستون بهش باشه گناه داره. باشه حتما. باشه حتما. سرش. دختر آقای فیلمبردار من میخوام بله. جایی حواست بهش باشه تا من بیام. خب باشه حتما. دست در نکن. سر شما در نکن. سر شما در نکن مادر. غذا بخورین سیر بشین. غذا بخورین. مادر آقای دکتر رفتن خودتون زحمتشو بکشین دمش کنین. سر شما در نکن. آره تا روزی که خوب شدی. سر شما. امیدوارم بینندگان عزیز امیدوارم از کمک من به این خانم خوشتون اومده باشه. لطفاً تا آخر عمرتون با ما و مادر باشید. ممنون از همراهی شما.